های ولتاژ یا همون ترانس افزاینده چیه؟ کجا کاربرد داره و چجوری بسازیمش؟ یو گایز سلام، من محمدم، اینجا کیو دلتاست. امروز داریم در مورد ترانس های ولتاژ صحبت کنیم. ترانس های ولتاژ یه ترانس افزاینده است. کلا حالا کاربرد ترانسفورماتورها کارشون تبدیل ولتاژ و جریانه به صورت ایزوله. ایزوله یعنی چی؟ یعنی اینکه سیمپیچ ورودیش نسبت به سیمپیچ خروجیش کاملا عایقه. و اما کاربرداش، مثلا شما توی مهندسی پزشکی می‌بینید که از برش پلاسما استفاده میکنن یا تو نیروگاه‌های برق و پست‌های برق برای انتقال برق‌ها استفاده میکنن. چرا؟ چون هم سرعت برقمون بالاتر میره با افزایش ولتاژ و هم قطر سیممون کمتر میشه، چون جریانی که میاد پایین‌تر قطر سیم کمتر استفاده میکنن برای انتقال برق. خب این یه تسلاست که با همون فناوری هم ولتاژ بالا کار میکنه، همون الکترومغناطیس دیگه، چون یه ترانسیه که هسته نداره. تسلا کوه یک مدل ترانسی که هسته نداره و با هسته هوا کار میکنه. سیمپیچ اولیش این سیمپیچه و سیمپیچ ثانویش این برج سیمپیچیه که ما الان اینو روشن میکنیم و میبینید که این لامپ گازی توی دست من نگاه کنید، نه سحر نه جادو. من عقب جلو میکنم که ببینید که اصلا این لامپ گازی منبع تغذیه نداره و داره با انرژی و همون امواج الکترومغناطیسی که نزدیک به این برج هست این لامپ روشن میشه. و یا این لامپ فلورسنت که حتی مدار هم نداره، اما با وجود اینی که ما این لامپ رو نزدیک میکنیم گاز درونش یونیزه میشه و از خودش نور میده به همین زیبایی. و اما یکی از مهمترین و کاربردی ترین های ولتاژایی که میشه توی الکتریک استفاده کرد از این های ولتاژهای تلویزیونه که ما امروز اومدیم اینو توضیح بدیم و نحوه سیمپیچی و استفاده از این های ولتاژ رو بهتون آموزش بدیم تا باهاش شوکرهای خیلی قوی و تسلاهای نقلی بسازیم. ما اول یه درایو ZVS آوردیم اینجا، درایو معروفی که در من رو سرویس کردیم، در ویدیو آوردیم. روی هسته‌ای که بیرون ترانسفورماتور هست، هسته خارجیش، اومدیم بین 6 الی 12 دور سیمپیچی بستگی به مدل و فرکانسمون پیچیدیم. چرا این کارو کردیم؟ چون این سیمایی که روی خود فلای بک هست هیچ کدوم قطر مناسبی نداره برای اینکه این جریان رو تحمل بکنه. چرا؟ ماشون توی ورودی با منبع تغذیه 12 ولت و یا 24 ولت و جریانای بالاتر از 20 الی 40 آمپر بهش اعمال می‌کنیم. خاطر همین هیچ کدوم از این سیما مخصوص این کار ساخته نشده. ما یکی میایم روی هسته میپیچیم دستی. حالا یه تست ریزی بزنیم. آقا رضا جان، اون برقو که گفتم باید بزنی. بسم الله الرحمن خدایا نپوکی. آقا این سیم مثبتشه، الان خیلی ولتاژش بالاست. سیم مثبتشه، خب این سیم منفی کار نکرد که چون سیم برق این خاموش. الان روشنش کنه. اف به میگن های ولتاژ. خب های ولتاژ هر 1 سانتی متر توی عایق هوا ولتاژی در حدود 20 کیلوولت یا همون 20000 ولت داره. حالا ما یکم ولتاژ قدرتمون رو افزایش میدیم تا ببینیم در خروجی چه اتفاقی میافته. خب ما اومدیم این تسلا بزرگ رو می‌بینید، این تسلا بزرگتره و این خازن دستسازمون بود که قبلا ساختیم. دقیقاً برگشتیم به چی؟ به یک دو تا ویدیو قبل که اینجا لینکش می‌ذاریم، این بالا اون بالا این بالا اینجا. چرا؟ چون ما اونجا تو اون آزمایش اومدیم تمامش رو توضیح دادیم، گفتیم چجوری این تسلا رو ساختیم، چجوری اون خازن رو ساختیم و چجوری کار میکنه. کلاً به این مدل میگن تسلا اسپار گپ، یعنی با های ولتاژ میدیم به ورودی و خروجی یه های ولتاژ خیلی بیشتری میگیریم. اما مدلش هم تسلا اسپار گپ، یعنی با یه های ولتاژ دی سی می‌کنیم بدیم به این خازن و این خازن هم به اینجا وصل. و اما این بخشی که بخش های ولتاژ مربوط هست، 100 بار گفتم های ولتاژ، اومدیم تستش بکنیم. یه پاور دیگه گذاشتیم 30 آمپر 12 سی، یه دونه 1233 هم زیرشه. اومدیم با 24 ولت تست کنیم ببینید چه قدرتی داره این و پلاسماشو مشاهده کنین. پلاسماش هم براتون توضیح میدم. نگاه کنین. افترل جان، نگاه کنین. افترل بفتره. خب حالا دمای خروجی رو ببینین. یه دستمال کاغذی از راه دور نگه می‌دارم. خیلی راحت خاموش شد. راحت آتیشش زد. حالا کن اینجا یه گوش پاک کن داریم. کن همه چیزو آب میکنه. چرا؟ چون دمای پلاسما خیلی بالاست. خیلی توجه شدین؟ این خاموش نمیشه، یه کاریش بکن. برو تو آب. این چه قدرتی داره. الان تقریبا 5 سانتی متره. 5 سانتی مترش هر 20 کیلومتر حدود 100 کیلووات برق اینجا بود. آره خلاصه به همین راحتی با یه درایو ZVS، با این درایو و با پیچیدن 6 الی 8 دور سیم پیچ روی هسته این ترانسفورماتور با قطر سیم 1.5 میلیمتر
شما میتونید یه های ولتاژی با جریان خیلی بالا توی خروجی بگیرید. اگه نخواستین از درایو ZBS استفاده کنین، میتونید از این بردای همین لامپای کم مصرف، از این بردای کوچولی که پشتش هست خودنوسانه، مثلا 30 وات یا 50 واتش استفاده کنین. دو تا پایه اینجا هست که رو خود برد تلویزیون هم زیرش نوشته 220 ولت الی 240 ولت. این همین دو تا پایه اولیه که از هم دیگه فاصلهشون خیلی زیاده. راحت حالا مدارش هم اینجا براتون میذارم عکسش رو حتما، چون عکسش تو اینترنت هم هست. راحت میتونین با اون برده اینو راه اندازی کنین و خروجیشو بگین که جریانش البته کمتر از ZBS. موفق باشین. خدا نگهدار.